رادیو همراه، بفرمایید. سلام علیکم. سلام، بفرمایید. آقای دکتر، من خانمی هستم بالای 80، دو تا فرزند دارم، یک دختر یک پسر. پسرم دو تا فرزند داره، پسرش 19 سالشه و مورد سوال من در مورد اونه. دخترش 15 سالشه. پسرم و عروسم هر دوشون دکترن. به من بگید ایرانی هستن؟ هم همسر هر دو ایرانی هستن. نه، پسرتونی که میدونم. چه مدتی از کجا شما تلفن میکنید؟ من از که آمریکا زنگ میزنم. چه مدتی است؟ مدت ها میکنم با... اصلا نوام اینجا، نوه هم اینجا به دنیا آمدن. ولی فرزندانتون چی؟ فرزندانم نخیر، پسرم 11 سالش بوده اومده، الان حدود 55 سالشه. بسیار عروسم وقتی ازدواج کردن 22 ساله اومده دیگه. بسیار. چه خبر است در مورد پسر نوه 19 سالتون؟ مورد صحبت من پس نوه. آقای دکتر، این بند کرده که من باید چشممو عمل کنم و پسر خوشتیپیه نسبتا، البته از دید مادر بزرگ، ولی خودش خیال میکنه خیلی خوشتیپه و چشمای قهوه‌ای و سیرش، این عیبه تو صورتش، این باید چشماش آبی بشه. یه مدتی لنز گذاشت، بعد گفتم میخوام چشمامو عمل کنم و قرنیم و نمیدم چیچیمو عوض کنم، سرمه ای آبی بذارم. پدر مادرش مخالفت کردن، ولی خودش رفت تحقیق کرد، فهمید که تو مکزیک میکنن این عملو، تو امریکا اپروف نشده هنوز، ولی پدر مادر شدیدن مخالفن و یه به یک چشم پزشک خیلی خوب مورد اعتماد بردن صحبت کردن، گفت من هرگز اینو توصیه نمی کنم و احتمال گلوکوما و کوری هم داره. بله. نکنید این کار. ولی میگه من اگر کورم بشم دلم میخواد این عملو بکنم. حالا پدر مادر گفتن ما پول نمیدیم به تو این کارو بکنی. به من گفت میدونه که میتونم بدم. گفتم که ببین پسرم، من پولم از ایران میاد، من که اینجا کار نمی کنم، من پولم از ایران میاد و در شرایط فعلی من نمیتونم پولی اونچنانی بیارم که یه قلمبه بدم به تو. البته پسرم با من گفت مامان چرا اینجوری گفتی، واقعیت میگفتی که نمیخوام پول بدم. البته من فکر میکنم اون درست گفت. الان بهش گفتن که ما دیگه کاری به کارت نداریم، هر کاری بخوای بکنی بکن، ما پول نمیدیم. میگه خب میرم راننده اوبر میشم، پولمو جمع میکنم، میرم چشمم عمل میکنم. با این اولا سوال من سه تاست. آقای دکتر اسم این بیماری چیه؟ نمیدونم. چگونه نه اسم... میاد؟ آقا نه اسم بیماری چیه؟ سه پروشن اینه که اطرافیان چه رفتاری باید با این داشته باشم؟ نه آخه داستانی هست که باید... نه ببینید سوالتون بسیار درسته، ولی به نظر من این چیزی به اسم این نوع بیماری معنی نداره. حالا یه وسواس میتونه باشه، ولی مهم این است که این پسر رو، متاسفانه وقت کمی دارم، سه چهار تا صفت مثبت و منفیشو به من بگید. چیه منفیش؟ اینه که خیلی کنده، الان دیگه درس نمیخونه، سال اول دانشگاه هرچی واحد میگیره دراپ میکنه، نمیدونم اینجوری از اولم کند بود. هر وقت که میگفتن مثلا حاضر شو به مدرسه بریم، همیشه با تاخیر میرم. یا مثلا من خونه بچه هام نمیرم معمولا، میگم یک شنبه ها خونم، هر کی اومد خوش اومد. آقای دکتر هر کسی اومد قدمش رو چشم، هر کسی هم نیومد نمیگم چرا نیومدی، میگم یا نتونسته یا نخواسته. به هر حال این خیلی کم میاد. خب به من بگید آیا تو کار ورزش هست؟ تو کار ورزش زیادی هست، حدی که بیشتر وقتش وقت ساعت 11 شب داره تو پشت خونه بزرگی دارن، اونجا وایساده داره بسکتبال با خودش بازی میکنه. اوکی. آیا شبکه ای از دوستانی هم داره؟
نه اونچنان نداره. اولا که دوست دختر نداره و خیلی دوست داره که دوست دختر داشته باشه. گویا رفته یه رستوران تنها غذا خورده، یه دختری گارسون بوده، خیلی بهش میدونی که این گارسون ها خیلی ها میگن راضی هستی، خوب هست، چی میخوای چی میخوای. گفت خیلی از من خوشش اومده، میخوام برم بهش پیشنهاد کنم. پدرش بهش گفته نکنیم کارو. حالا اونا که اصلا موضوعی نیست. نه من میخوام اینم دختره گفته من بابا اصلا دوست پسر دارم، نه نمیخوام. خب بعد چی شده؟ بله خب بعد چه کرده این پسر؟ هیچی خب خواهد چرا براتون پس بعدم بود؟ نه یه وقت تهدید میکنه که من اگه نظرین این کارو بکنم خودکشی میکنم، این زندگی نیست من دارم، شما همه چیز من تحت نظارت خودتون میگیرین، من دیگه 19 سالم دارم، 20 سالم میشه، من باید هر کار دلم خواست بکنم. نه نه پسر نبتون مشکلات جدی روانی داره عزیز، از کجا میاد نمیدونم. نه ببینید اولا پلو دکتر بردن نمیره آقای دکتر، پلو دکتر نمیره. ما نه خب احتیاج نیست باید بکنن باید. نه نه صبر کنید، اگر شما لطف کنید به پدر و مادرش بگید برن دکتر، نمیخوام بگم بیان روی خط، بیان خط بیان برن، من چه خبره؟ ما باید یه تشخیصی احتمالی روی نوتون بدیم، اون تشخیصه بعدن کمک میکنه که از کجا این مسئله میاد. حالا چون ببینید من از شما خواستم جنبه های مثبت منفی، وقتی هم نداریم مثبت و منفی رو بگید. به من بگید از نظر حمام رفتن اینا چگونه است؟ میره حمام یک ساعت طول میده. خب بس ببینیم زمینه وسواس حالا درست شد. به من بفرمایید شبا کی میخوابه، کی بیدار میشه روزا؟ خیلی دیر میخوابه، صبحم خیلی دیر پا میشه. حالا خب بنابراین ببینید شما این اطلاعات شما وقتی که پدر و مادر دقیق بدن حتی میشه به یه تشخیصی با یه نظر 95 درصدی رسید، برمبنای اون میشه عمل کرد. شما من بگید تو خانواده پدری، این مهمه چون شما بیشتر میدونید، خانواده پدری و مادری خودتون یعنی پسرتون و خانواده پدری و مادری همسر مسائل مشکلات روانی کی داشته؟ استراب مثلا وسواس جان؟ دو تا اسکیزوفرنی دارید. خب پس بنابراین اونجا گرفتاری ماست. نه ببینید اصلا این که اطرافیان اسکیزوفرنی نمیری چرا میخوره؟ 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 بله برای که این گیر دادن هاست. برای ببینید اسکیزوفرنی قبل از 20 سال معمولا خودشو نشون نمیده، این که اصلا بین 20 تا 24 26 ای بس و 80 درصدشون خودشو نشون میدن. در حال یه حالتهای سایکاتیک و روان پریشی داره، یعنی حرفایی که شما میزنید نه اینکه بگم حتمی اصلا چون اطلاعاتی بیش از این میخوام، ولی علائم بیماری رو نشون میده. برای سه تا اسکیزوفرنی کیا بودن تو خانواده؟ یعنی چه نسبتی با نوتون دارن؟ خب از فامیلای من هم دیگه، یکیش نوه برادرمه، یکیش هم یه خود دورتره. اوکی من به هر حال خطر اونجاست عزیز. بعدم ببینید اشکال اسکیزوفرنی تو خانواده اینه که من بارها گفتم مثل یه بمب نارنجکی مونه منفجر شده، درسته که یه در رو نکشته ولی بسا یه دونه ترکش این بمب یا نارنجک خورده به چشم یکی کور شده، یه چشم نداره، یا خورده به دستش مثلا از کار افتاده. آنچه که شما به من میفرمایید حالت عادی نیست، اینکه یه کسی بخواد بره عمل تغییر در حقیقت رنگ چشمش رو بده با توجه به که یه لنز میتونه بگذاره و این موضوع اینقدر برش مهم باشه، کاملا معلومه که از واقعیت دور افتاده. چون ببینید مشخصه آدم سالم دو چیزه، درک واقعیت و پذیرش متناسب مسئولیت. حرفایی که شما دارید میزنید نه درک درستی از واقعیت داره نه مسئولیت چو میپذیره، تازه مدعی است که بیاد از مادر بزرگش پول بگیره بره مکزیک عمل کنه، عملی که در امریکا اپروف نیست و اونجا به صورت در حقیقت خیلی کارا انجام میدن. خب. اصلا اینجا چشم پزشکی که رفت گفت که اصلا من توصیه نمی کنم یه همچه عملی رو بکنم. خب معلومه نمی کنن. اصلا عجیب و غریب عزیز. بعد هم مثل این است که شما بگید پای منو ببرن یه پای بهتر بیارن بگذارن. آخه یعنی یه همچی توهماتی عجیب و غریبه. بعد معلومه که واقعیتون من خودمون این وسواس بیمارگونه. خب بله خب وسواس که هست مثلا مادر بیش از این خیلی تمیزه آقای دکتر. خب خانم پزشکه انقدر این
وسواسیه که من دلم نمیخواد برم خونش. من که میترسم پامو کج بذارم بگه اینجا آلوده شد. بله خب دیگه لباس ببینید، لباس نو من برای من رفته بودم مسافرت، برای دخترش، برای بچه‌ها سوغاتی آوردم، اونا رو لباسا رو میشوره تن بچه‌ها میکنه، لباس نو رو تن بچه‌ها نمیکنه. نه بنابراین ببینید از دو طرف خانواده مسئله دارن، هم از طرف خانواده شما بزاری. یعنی پدری، هم از جانب خانواده مادری. اگر به من میگفتن میدونم جسارت میکردم، میگفتم صاحب فرزند نشید، برای که از هر دو تو خانواده هرچی بیماریه رو، اونم بیماری های سنگین و خطرناک. نه متاسفم، نمیخوام اذیتتون کنم، شما خودتون هم زن دانایی هستید، هم بسیار باهوش و توانا پیداست، ولی متاسفانه نوتون بیمار عزیز، اصلا تون تردید ندارم، میدونیم بیماره، ولی میخوام ببینم همینجا شما گفت، من فکر میکردم این چگونه پیش میاد، همین که گفتین از دو طرف ارث خورده، زمینه ارثی عامل اصلی شه. ولی بعدم ببینید رفتار مادر مسئله است. من ما فکر میکردم آخر... وسواس بیمارگونه است. نه بیش از وسواسه، ولی یه مقدار گرفتار حالتهای دلوژن هم هست، یا حتی یا ایلوژن که توهم یا دیلوژن افکار با تو. نمیگه کسی منو تهدید میکنه، نمیگه کسی میاد سراغ. نه اونا مهم نیست. آلوده کردن. نه اون قصه پارانویده که خب نداره، پارانوید که نیست، یعنی شخصیت شک. مهمترین سوال ما اینه که الان ماها که اطرافیانش هستیم، پدر، مادر و مادر بزرگ، حالا خواهرش کوچیکتره بهش میگیم تو باریه را بیا، اون هرچی گفت و هر... خب من پاسخ این است که هرگز هرگز نه کسی پول میده نه کسی با این کار موافقه. تاموشو دارم اصلا جواب نه. بسید بخاطر راننده اوبر بشه بگیم برو بری بشو برو بشو، راننده اوبر شدنش که مسئله ما نیست. آره پسر منم میگه بره راننده اوبر بشه، بره بشو. مثلا اون میخواد بره پول در زنی که بیا لابود این بس دو ساعت دیر میره. نه اصلا شما نگران اون تحلیل ها که نه ببینید ما نه ببینید تهدید او اهمیتی نداره، بیماری او مسئله منه. این که میگه میخوام برم راننده اوبر بشم، خب برو بشم، اون که تموم شد. ولی به من بفرمایید بیماریش معالجه میشه؟ نه. و به همین جاست که پدر و مادر باید برن پروی یه دکتر روان پزشک و در این باره گفتگو کنن. روی خط پیشنهاد نمی کنم برای که بیان، تشخیص من در همین حد. ولی متاسفم از آنچه شنیدم و از من متاسفم که با آخر وقتم رسیدم، ولی هیچ خوشحال نشدم، بلکه ناراحتم شده از خطری که نوتون رو تهدید میکنه. امیدوارم بتونن معالجه کنند و بگذن. برای خدا نگه دارم من متاسفانه باید خدافظ. شما میگین ببرنش برای روان پزشک نمیره. پسرم هم میگه این شما پدر و مادر برن عزیزم، پدر و مادر بیان روی خط اگر اشکالی نداره، من بهشون میگم چه خبره. یعنی به هر حال پدر مادر باید برن. لطفا هم نبذارید عرایز من رو بشنوند. از این بابت هم متاسفم.